غریبا که باباش مردش گلف کورسیز کردن تو برنارد میشینه اینجا. گیتده؟ نه ولی اون کوچهشون تهش همه گیتده. حالا من میفهمم چرا مثلا رستوران گرون اینجاست، چون که خونه پولدار اونجا پیاده میان اینجا. من باورم نمیشه چه کی اینجا میاد رستوران باز میکنه. مگه گرونه اینجاست؟ آره یعنی هاربر 60. آره آرنولد میشینه اون زنه. نه آرنولد توش خیلی خونه هاش خوبه. دخترم اینجا میشینه. بهته؟ آره خیلی اینجاست. این کوچه ها همش خوبه خونه های توش. و برسه سنتر. آره اینجا بود. نه من اومدم اینا. سپید کامرا هست. سپید کامرا نه رد لایت کامرا. کجاست؟ نمیدونم الان میگم. هم اینجاست. اینجا اومدم دیروز دیدم واو چه خونه بزرگی داره. نمی‌بینی همینا نو. I know. این به موازات سنتر دیگه اومدیم 10 دفعه. نه من اینا دوست داشتم. اینا دارم میسازن. خیلی قشنگه. خیلی قشنگه. چقدر قشنگه. اینا دوست دارم. مثلا اینجا نمی‌رسم اینطوریست. فقط چلو کبابی نام تو پیاده آدم میاد. آره بغل چلو کبابی بود. آره سامبتنش فکر کنم اینجا ندیده بودید. من ندیده بودم اینجا اینو. ببین گارستن داره. یعنی چی؟ یعنی چرا اینا رو چیده بود؟ نه قشنگه این خیابونه. خیلی قشنگه. من اومدم 10 دفعه. من نیومدم. اخونه هم بچه می اومدم بعضی موقع از خیابونه میرم. خیابون بروک اینجاست نوشته. نمیخوام اونو بریم. این که میخوره سنتر. خودم برمیگردم. خیلی خونه های قشنگی داره. با گرونه اینا. آنجا سپید کامرا داره. کجاست؟ 200 متر. اینجا اگه بری عکس میگیره پولتو میفرسته خونه. وای معلوم نیست ما چقدر الان گرفته باشیم. کجا سپید کامرا؟ الان تو دیگه اینا آپلود کردی همه اسپید کامرا رو نشون میده. این چی هست اپش؟ $7 پولش شده. در ما؟ نه وان تایم فی. میشه منم بذارم؟ آره. ولی سلفون دیگه نمیتونی استفاده کنی. چرا میتونی؟ رو ویز اد میشه دیگه. رو ویز اد میشه؟ آخه ویزا که همیشه استفاده نمی‌کنیم برای هر جایی که میخوای بری. نه ویز همیشه روشن هست ولی دایرکشن نمیزنم. آها. حتی اینطوری باشه نشون میده چیزا رو. من میکنی امروز $7 بدم؟ $7 برای رو خودت بده دیگه. من آره میتونی برام بذاریش؟ نه من پولش رو دادم. میتونی مجانیش هم بذاری. فقط همش داره. اد رو اینجا میاد نشون میده پس.